همین پروردگار همین مملکت ما در دائما صلح صلاح آرامی خوشی خرسندی عطا کنه. پادشاه ما را عمری درازی با برکت با توفیق با رفیق بده. آن سربلند تنها نگاه داره که این خدمتگاری همه اهل انسان ها هست. پروردگار بهترین مسلمانی روی دنیا هست. خدای را هدایت صلح کنه و ما و شما را در پناه اسمتش نگاه داره دنیا آخرت من آباد کنه. این خیراندیشی کرده خدا با عید خیراندیش زیاد کنه. ما در بالای سرمون همه پادشاهی ما کنه و دنیا آخرت ما آباد کنه و ای فرزندامون ای خانواده سرمون صلح صلاح دائما در این مملکت ما مویدا کنه. پروردگار هرگز پادشاهی ما درد غم یگان کامدی را نبینه. الله سربلند تنصت خدا در رمان اسمتش نگاه داره. آمین.